در این ویدیو برای شما آموزش میتونم که چگونه ارزهای دیجیتال خود سیو نگاه بکنین، هک نشین و پولای خود از دست ندین. هر صرافی را مگر از بین بره برای شما فرق نداره، چون من راهی را برای شما نشان میتونم، هم رایگان است و هم سیفتر است. ببینین ارزهای دیجیتال تانه شما اولا باید تهیه بکنین داخل صرافی های ارزهای دیجیتال. شما نمیتونین به شکل مستقیم بدون از اینکه بانک داشته باشین نمیتونین از صرافی ها بخرین، یا هم اگر سواب بکنین داخل صرافی ها ترانزکشن فیسی بسیار بلندتر از شما میگیره تا نسبت به یک صرافی KYC میکنن یا هم بدون KYC میباشه. اگر شما در این پوینت ببینین هر نوع صرافی ها از صرافی بایننس که در افغانستان هستین پیشنهاد میکنم KCX بدون راز هویت است، بدون راز هویت و وکس هم است و کسایی که در امریکا و کانادا هستن از این صرافی استفاده میتونن که چون دیگه صرافی ها کار نمیکنه و میکسی هم یکی از بهترین صرافی هاست که شما میتونید از استفاده بکنین. کسایی که در افغانستان از بایننس و در غیر افغانستان میتونن اینا رو استفاده کنن. ولی اگر شما بازم در افغانستان هستین و میخواین صرافی KCX یا وکس داشته باشین بازم میتونید که انجام بدین. صرافی KCX چی از خوبیشی که شما تا در یک ماه 100 بار میتونید که ارزهای دیجیتال خود را روان بکنین و از شما فیس اضافه نگیره. ولی بازم براتون میگم هیچ صرافی ارزهای دیجیتال هم نیست. درست است که وعده‌های شیرین همه صرافی ها براتون میده، ولی امکان داره یک حرف یک کار در پشت سر پرده باشه. فلذا همیشه وقتی ترید میکنین و پولای خود اسپات نگاه میکنین بهترین گزینه برای شما والت ها میباشه، یا هارد والت ها یا هم سافت والت ها میباشه که من امروز در مورد از این کاملا صحبت میکنم. اگر شما داخل امریکا هستین، داخل اروپا هستین، استرالیا هستین و بغیر از افغانستان جای هستین که برای شما DHL یا کار میکنه و برای شما پست روان میشه، شما من داخل همین دسکریپشن و من لینک لیجر انتخاب میکنین. وقتی کلیک بکنین شما باید تک صفحه میرین. در این صفحه شما میتونین انواع لیجرها را یا هارد والت هایی که آفلاین هست را برین بخرین. یعنی که ارزهای دیجیتال شما کریپتوی شما به شکل غیر متمرکز داخل یک هارد والت نه که داخل بلاک چین ثبت میشه و این فقط یک وسیله میباشه که برای شما کد بگویه و از پیش شما امضا بگیره تا اینکه پولتون خارج یا وارد شود داخل صرافی. البته صرافی داخل خود لیجر شما و داخل می والت شما. حالا اگر ببینین شما وقت اگر فعلا بخرین $179 لیجر نانو جنریشن 5 است که 179 یورو میخرین و $30 هم براتون بیت کوین میده. اگر این بخرین لیجر فلکس بخرین 249 یورو قیمتش است و $70 بیت کوین برای شما میده و رنگ‌های مختلف هم داره که شبیه شما خودتون میتونید که انجام بدین و 399 یورو اگر لیجر استکس بخرین 80 یورو دلار برای شما بیت کوین هم میده. یعنی که دیگه منفی $80 بکنین تقریبا $300 کم زیاد برای شما تمام میشه. کارایی از اینا یک شکل است، هر دوی از اینا از شما کد میخواد و یکیش 12 رقمی و یکیش هم 24 رقمی شما میخواد. کاری که شما انجام میدین این است که به این شکل در یک ورق یک جای نوشته میکنین تا اینکه سیو باشه. حالا این نیست فقط براتون نشان میدم و در کجا پسوردهای خود نگاه بکنیم خیلی مهم است. خودتون میفهمین داخل آشپزخانه میمونین، داخل نمیفهم تحویل خانه میمونین، داخل سیف میمونین، هر جای. ولی یک چیز به یاد داشته باشین، اگر شما داخل صرافی هایی که KYC داره شما پسورد خود گم میکنین یا این که از یاد شما میره، بعد شما با اون پاسپورت که ثبت نام کردین چانس از این دارین که دوباره به والت خود دسترسی پیدا بکنین. ولی اگر در تراست والت یا هارد والت ها یا سافت والت ها یا میتاماسک یا لیجر اگر شما پسورد خود گم بکنین قطعا دیگه نمیتونین که به این والت های خود پس دوباره دسترسی پیدا بکنین و بتونین از فندا یا از پول خود استفاده بکنین. هم هر چیز از خود نقص و فایده داره. شاید خبرایی رو شنیده باشین که نفرایی بودن که ده ها هزار دانه بیت کوین خود از دست دادن فقط به خاطر از اینکه پسوردشون از یادشان رفته. هم خوبی‌ها داره و هم خرابی‌های خود داره. خوبی‌هاش این است که پولای شما خیلی سیفتر میباشه و هیچ صرافی و هیچ نهاد نمیتونه کنترل داشته باشه. خودت میتونی روان بکنی، خودت میتونی که دریافت بکنی و هیچ کس هم نمیفهمه که چقدر پول در کجا داری. نه بایننس، نه کوین بیس، نه دولت، هیچ کسی. ولی فقط نقصش این است اگر پسورد گم بکنی یا پسورد به دست کسی دیگه بفته یا اینکه اسکرین شات از روش بگیری به کسی روان بکنی یا هم ایمیل بکنی به کسی، هر هکر یا کسی که میاد اینجا پول دوزی میکنه ببینه فریزایت یا هم پسوردت اتوماتیک میفهمه که از مربوط چی میشه و اتوماتیک پولایت از پیشت میگیره و اینا خدمات مشتریان نداره که زنگ بزنه هی بلاک چین پولای من برده میخوایم پولای من پس دوباره بیا فلان بس فلان، کسی برای شما جوابگو نیست. پس پیش از اینکه به این پولای خود روان میکنین در موردش حتما فکر بکنین که برای شما اوکی است یا نیست. و این کسایی که در اروپا و آمریکا هست میتونن از این استفاده کنن. و کسایی که در افغانستان هستن شما لینکی که در دسکریپشن هست رو میتونین با دوستاتون در اروپا و آمریکا روان بکنین تا اینکه اونا برای شما یک دونه از این لیجر تهیه بکنه و بعد سگ آشنا و رفیقی در افغانستان روان میکنه. ولی اینا دلیوری در افغانستان نداره. از اون خاطر ما میتونیم که از تراست والت
یا هم از میتا ماسک استفاده کنیم. ادوشان کارآمدیشان یک قسم است. تراست والت با بایننس بهتر کار میکنه و داخل چین بین بی بهتر کار میکنه چون بایننس خریده شده و زیر دست بایننس است. و همچنین میتا ماسک هم که اگر شما NFT و نمیفهم در بخش ایتریوم داخل نتورک ایتریوم زودتر کار میکنین و داخل کامپیوتر کار میکنین، برای شما پیشنهاد میکنم میتا ماسک کارتون کامپیوتری است. و اگر کار که داخل تلفن یا هست میتونین از تراست والت استفاده کنین. لینک های از اینا رو در دیسکریپشن براتون میمونن، برین ثبت نام بکنین، کوشش بکنین که در سایت های فیک نرین. به نام تراست والت شاید چندین سایت دیگه باشه ما چک نکردیم، ولی لطفا در اصلیش بریم. من لینک از اینجا هست ما در دیسکریپشن براتون میمونم، میتونین که به سادگی برین و اونجا ثبت نام بکنین. اولین چیزی که شما نیاز دارین بخش دانلود اگر بزنیم، اینجا برای ما میگه که داخل اپ استور میتونیم این کارا بکنیم، اندروید استور میتونیم این کارا بکنیم، میتونیم ای پی کی از دانلود بکنیم و میتونیم داخل کروم اکستنشن اینجا وصل بکنیم. حالا داخل کروم اگه کلیک بکنم اکستنشن شد بریو، ما از چیز بریو استفاده کنیم، میتونیم اینجا اکستنشن از زیر وصل بکنم. ببینین اد بریو میکنیم، اد اکستنشن میشه، اینجا باید بیایم. اوکی، تراست والت اینجا آمد برای ما از یکی از وی پی ان است و یکیش هم از تراست والت است. اینجا ببینین یکی از وی پی ان است که تراست والت اگه وقتی کلیک بکنم اتوماتیک برای من قسم باز میشه. حالا میریم با هم یک دانه تراست والت هم جور میکنیم که شما بهتر بفهمید. داخل تلفن داریم یک شکل میباشه. شما ببین I have read and agree میکنین. اینجا خیلی مهم است. I already have a wallet. ما یک والت دارم. شما اگر والت داشتین تلفنتون گم شده باشه، کامپیوترتون گم شده باشه ولی شما اون پسورد را دارین، شما میتونید با اون پسورد با هر کامپیوتر دیگه یا کامپیوترتون گم شوه یا هر کاری بیایه، شما میتونید دوباره تمام پولای خدا داخل امو کامپیوتر جدید یا تلفن جدید وارد بکنین به همین سادگی. پس من میایم و هیچ چیز ندارم، میخوایم که create new wallet یا یک والت جدید برای خود جور بکنم. فینگرپرینت میتونه که از فینگرپرینت استفاده بکنن داخل تلفن، از فیس آیدی استفاده بکنن یا تلفنی که فینگرپرینت رو از استفاده بکنن، یا اینکه پسورد بده. من انتخاب میکنم پسورد نوشته میکنم، مثلا نام من محمد است یا احمد است، اینجا مثلا نوشته میکنم به این شکل باید باشه، احمد 786 مثلا. پسورد من قبول کرد، بعدش دوباره میام نوشته کنم احمد 786. ببینین این پسورد من هم قبول باید بکنم. کانتینیو میکنم، create password تمام شد، والت ساخته شد. و از میال شما میتونین که داخل والت پول ارسال بکنین و پول خارج بکنین بدون از اینکه منتظر باشین. پس من open my wallet میزنین. کار داخلش خیلی ساده است، فقط یک کمک تجربه بر شما کار داره. این بالا اگر ببین نوشته است backup your set phrase now، کلیک میکنیم میشه. ببین چی نوشته کرده برای ما. البته من این والت جدید جور کردیم و اگر شما پسوردش هم بگیرین داخل از پول وجود نداره، من شما میتونید ترای بکنین. برای شما 12 دانه ورد یا کلمه برای شما میده که این کلمه را شما باید داخل یک ورق گفته نوشته بکنین به این شکل، مثلا 4 کلمه یا 5 کلمه ای اصلا نوشته میکنین و keep your data safe مثلا شو میزنین. شو میزنین پسورد میخوایم، پسوردی که اول ما زدیم نوشته کنیم احمد 786. ببینیم اون پسورد است، اون پسورد سابمیتش میکنیم. با اینجا ببینید نوشته است به نام scan hard release report اینی فلان بسمدان deposit day body during omit how کمی نفهم هر چیز است. شما اینو ببینید یکی از یک کلمه است، 2 کلمه است، 3 کلمه، 4 کلمه، 5 6 7 8 9 10 11 12 کلمه است. شما چی میکنین؟ به مثل از اینجا کلمات داخل یک ورق نوشته میکنین و یک جای سیو نگاهش میکنین. اسکرین شات نمیگیرین، با دوستاتون روان نمیکنین، به هیچ کس هم نمیگین که پسوردتون است و به هیچ کس هم نمیگین که شما همچو ولیتی دارین. یک جای سیو نگاهش میکنین، یا هم کسی که بالاش خیلی زیاد اعتماد دارین و میفهمین که اعتماد شما را از بین نمیبره، میتونین که پسورد به شکل آفلاین برش نشان بدین یا برش بدین که او بعدش متوجه باشه که اگر با شما کدام چیز شد بتونه که اسطای شما را بکشه. یا مثلا میتونین به خانمتان، به پسرتان، به دخترتان، به کسی که بالاش زیاد اعتماد دارین میتونین که شیر بکنین. و تمام. من از روش یک دونه عکس میگیرم به خاطر که پس دوباره از من میخواد که اینا رو من باید نوشته بکنم، چون از من مثل یک امتحان میگیره پروسس میکنیم. کلمه اول چی بود؟ به نام اسکن بود. اوکی، خب ما اینجا عکس گرفتیم، ما به خاطر عکس گرفتیم، به خاطر از اینکه من برای شما ویدیو ساختم. کلمه اول چی بود؟ اینجا برای شما من اسکن بود. کلمه دوم چی بود؟ هارد بود. دیگهش ریلیز بود، ریپورت، ایروشن، هاوک، کیمنی،
دپازیت. اوکی، ما ببینیم تمام از اینا رو با 1 2 3 4 که تمامش درست زدیم، فقط 11 و 12 ما میخوایم اشتباه بزنم که 11 از این برای ما بدی است و ما به جای بدی د میزنم و به جای 12 که باید د می بود جایشان تغییر میدم. ببینش از invalid secret phrases، یعنی اشتباه کردی و clear all باید بکنی از دوباره اثر، یعنی یک کلمه تا دوباره شوه قبول نمیکنه، clear all میکنین اولش مییم پس دوباره به شکل اینجا اسکن می باشه، هارد می باشه، بعدی و 12 هم که دی می باشه یا به نام دی می باشه 12 هم باید ما به شکل انتخاب بکنم و بعدش دی. وقتی دی رو قبول میکنیم تمام چیز اوکی است، نکست میزنیم و میبینیم که ریکاوری فریزای ما تمامش قبول کردن و اینمی کدایی که تو اول تا آخر زدی نوشته کرده بودی اینمی رو پیش خود سیو میکنی و به کسی شیر نمیکنی و میبینی که اینمی پسوردهای بسته زندگی تو هسته. حالا میتاماسک اگه بیم میتاماسک گت میتاماسک میزنیم داخل کامپیوتر میباشه. تراست والت چیزی که براتون گفتم داخل تلفن همچنان به یک شکل میباشه، کدام فرق خاص نداره. شما مثلا این وب میزنین اوپن وب هست که خودش برای کار خودم میکنه، موبایل اپ براوزر اکستنشن هست. اگر شما با تلفنتون میخواین موبایل اپ میزنین میتاماسک اندروید است iOS است، کیور کد اسکن میکنین و میرین براوزر اکستنشن بریو میزنین به خاطر که من از بریو استفاده میکنم اد تو بریو اکستنشن اوکی میکنم و فعلا کمک منتظر میمونم تا اینکه در پولوی تراست والت میتاماسک هم بیاد و این دو دانه بهترین سافت والت های هست که شما میتونید از او استفاده بکنین و اینم که فعلا ایجور دو داریسه مشکل پیش آمده حتما اوکی میکنم شم و کارش با تراست والت هر دوشان یکسان است و هیچ کدام مشکلی داخل از جا وجود نداره. هر دوش به یک شکل برای شما پسورد میده، یعنی نمی استفاده که پیش بردیم اینش استفاده میتونید اونجا پیش برین. اگر شما داخل تلفنتون سیت فریزایتون میخواین ببینین سیت فریز میزنین و این منیج والت میزنین کلیک میکنین اینجا سیت فریزای شما اینجا سیکرت فریزایتون اینجا است، پسوردتون میزنین پس اما احمد 786 وریفای میکنه اوکی و بعدش باز دوباره میتونین که پسوردهای خود ببینین، یعنی هر زمان خواسته باشین میتونین که ببینین ولی پسورد باید یادتان باشه. و اینجا وقتی میخواین سند بکنین یا سواب بکنین یا فاوند کلیک میکنین در فاوند بای کریپتو شما میتونین که توسط ماسترکارد و ویزا کارت هم بخرین ولی پیشنهاد میکنم از داخل صرافی ها روان بکنین. deposit from exchange کلیک میکنین deposit from binance آسانتر و ساده‌تر میباشه توسط تلفن‌هایتون یا receive from another wallet انتخاب میکنین از هر صرافی دیگه از هر والت دیگه میتونین روان بکنین. مثلا بیت کوین روان میکنین کلیک میکنین اینی آدرس بیت کوین شما میباشه و اینی هم کیور کدش هست البته که اسکن میکنین و اینی هم کپی میکنین به شخص طرف روان میکنین و برای شما اتوماتیک بیت کوین روان میکنه. اگر از صرافی بایننس تون استفاده میکنین اینجا deposit from بایننس هم میزنین با اپلیکیشنش دانلود میکنین هر دوش به هم وصل میکنین بدون فیس اضافی بام کل پولایتون براتون میاد و این کار است که با بایننس هم یا ایتریوم هم میخواین بگیرین من اینجا ایتریوم کلیک میکنین و اینیم کیور کد ایتریوم تون است و اینم همو آدرس هست که میتونین که داخلش ایتریوم های خود روان بکنین و تمام ایتریوم های شما داخل این صفحه داخل صفحه تراست والت برای شما میاد. کوشش بکنین اگر میخواین سکیوریتی تون بلند برین از یک تلفن استفاده بکنین که از او همیشه وقت آنلاین نیستین به خاطر از اینکه هر چقدر تلفن آنلاین باشه به ما اندازه میتونه که اتک شوه بالاش و به ما اندازه میتونه که پولای خود شما از دست بدین. و اگر میخواین سند بکنین سند میزنین به مو شکل شما که اینجا فعلا پول ندارین از خود نشان نمیده ولی مثلا میخواین ایتریوم روان بکنین ایتریوم کلیک میکنین به مو شکلی که اصل آدرس روان میزنین یا کیور کدش اسکن میکنین با پول روان میکنین و به این سادگی شما میتونین پولای خود ارزهای دیجیتال خود به شکل بسیار بهتر و یک استپ دیگه بلندتر به خاطر یک لیر دیگه برای خود به خاطر سکیوریتی بسازین و از او بتونین به شکل درستش استفاده بکنین. و اگر همین که شما برای بلند مدت نگاه میکنین بهترین جای برای شما اینا میدونم که اینجا هست. اگر شما در اروپا و آمریکا نمیخواین لجر بخرین از سافت والت ها استفاده کنین رایگان هست. در افغانستان هستن نمیتونین که از هارد والت ها استفاده بکنین از این سافت والت ها استفاده بکنین و شما میتونین ارزهای دیجیتال خود به بهترین شکل اینجا نگهداری بکنین.